مثلا ما دوره شاه وقتی میگفتیم کی روشنفکریه میگن کسی که مخالف حکومته، یعنی مخالفت با حکومت و قدرت روشنفکری بود. بعد یه دوره دیگه بازم در همون دوره شاه گفتن که روشنفکری یعنی دفاع از محرومان و رنجبران. بعد از انقلاب گفتن روشنفکری دینی وجود داره که ما رو به خدا وصل میکنه، اون روشنفکریه. شما روشنفکرهای مادی، خب این هم یه روشنفکری دینی اصلا مطرح شد. من فکر کردم که واقعا اولا تعریف روشنفکری در هر جامعه‌ای متناسب با فرهنگ اون جامعه و ساختار اون جامعه یک کمی تغییر میکنه، ولی یک چیز مشترکی میشه پیدا کرد. اون چیز مشترکی که خود من فکر کردم اینه: نقادی خردمندانه مستمر موقعیت بشری با هدف بهروزی انسان و بهبود جهان. این چند تا عنصر داره که اگر بازش کنیم این تعریف کمی روشن‌تر میشه. اولا روشنفکری نقادیه، نقد باید بکنه، نقد فردی و اجتماعی، نقد منطقی و عقلانی، نه نقد هیجانی و احساساتی و عاطفی. برای نقادی باید بکنه، برای اینکه ما نگیم هر نقدی روشنفکری است. نقدهای عاطفی و هیجانی که فلان کس دزده، من از اون خوشم نمیاد، میخوام سر به تن اون نباشه، این که نقد نیست، که نقد خردمندانه. بنابراین اساسش عقلانیت و خردمندیه. بنابراین نقادی خردمندانه مستمر، موقت هم نباشه که مثلا یه دوری 10 سال ما این کار بکنیم بعد بریم جزء حکومت بشیم و بگیم گور پدرشون. نه، مستمر باید باشه تا پایان عمر این آدم تو اون، مثل راسل تو اون موقعیت بمانه، یا مثل سارت بمانه، یا مثل مصدق بمانه. اینجوری نباشه که یه دوره‌ای باشه و بعد دیگه وقتی که به نون و نوایی رسید یا به قول من به آب و علفی رسید ول کنه این قضیه رو. نقادی خردمندانه مستمر هست راجع به چی؟ راجع به موقعیت بشری، نه راجع به یک کشور، یه حکومت، یه دین، یه سیاست. نه، موقعیت بشری در نظر داشته. البته این موقعیت بشری برای یه فرانسوی یه چیز هست، برای یه افغان یه چیز هست، برای یه ترک یه چیز دیگه است. این موقعیت بشری حوزه هاش و اندازه هاش متفاوته. مثلا یه افغان میگه من میخوام از دست این طالبان خلاص بشم. من الان اینکه به فکر مثلا آزادی اندیشه نیستم، من الان جانم در خطره، ناموسم در خطره، خانم ویرانه. تو این مرتب میگه آزادی اندیشه چیز خوبه. بله، اون حالا بعدا بهش میاد. الان مسئله نابودی زندگی مادی منه. برای این موقعیت بشری برای افغانستان یه چیزه، برای یه آدم یه جایی مثل هلند یه چیز دیگه است. برای اینکه اون شاید این مشکل نداره، یه مشکل دیگه داره. اون مشکل دیگه میشه موقعیت بشریش. اون موقعیت بشری بعد نقادانه به طور مستمر و خردمندانه بهش بپردازه، نقد کنه. هدف این چی باید باشه؟ هدف این باید بهروزی انسان باشه. تو نمی‌تونی برای قدرت گرفتن این کارا رو بکنی، چون میتونی برای قدرت هم همین کارا رو بکنی، نقد کنی، وقتی وکیل مجلس شدی یا وزیر شدی ول کنی. برای بهروزی انسان تو باید کار کنی، نه برای مقام و ثروت و این قضایا، شهرت. و فقط هم بهروزی انسان نیست که انسان حال روزش خوب باشه، جهان هم وجود داره دیگه. این طبیعت ما که نمی‌تونیم خراب بکنیم، این سیاره که نمی‌تونیم نابود کنیم. بنابراین بهروزی انسان و بهبودی جهان. بنابراین وقتی که با نقد خردمندانه مستمری راجع به موقعیت انسانی داشته باشیم برای بهروزی، این اصول کلیه. حالا یه آدمی یه بخشی از این نمیتونه بکنه، ایراد نداره، تا حدی روشن فکره. ولی یه آدم مثل راسل به کل این قضیه عمل کرده. یعنی فلسفه رواج میده،
زندگی عرفی رواج میده، با زندگی شرعی در حد خودش که فکر به خطرناکه مبارزه میکنه، با دیکتاتوری های جهان و با مارکسیسم مبارزه میکنه. بعد برای آزادی فلان سیاه‌پوست هم از زندان میاد توی خیابان کنار مردم میشینه روی اسفالت میگه من میخوام اون آدم آزاد بشه. این کار کوچیکم میکنه. این کار در اشل کار دیگه که کرده خیلی کوچیکه، ولی نقد خودش فقط یا فعالیت خودش فعالیت فقط جمعی و کلی نمیکنه، بلکه مصداقی هم عمل میکنه. اینجوری نیست که ما فقط به کلیات بپردازیم و جزئیات از نظر دور بداریم. این مسئله روشنفکری برای من و الانم من اگر کوششی میکنم سعی میکنم تو این خط فکری باشه که نقد من اولا هیجانی نباشه، بعد ادامه بدم تو کتابام این نقادی خودم راجع به جامعه‌ام، بعد تا اونجا که ممکنه استمرار داشته باشه، بعد هر چقدر بیشتر به مثلا یه وقتی من تو رمانم به مسائل بومی و داخلی توجه میکنم، الان به مسائل جهانی بیشتر فکر میکنم. مسائل بومی دیگه برای من میگم دیگران هم دارن کار میکنن تو این زمینه، من بهتره که توی دوره مسائل جهانی تو شعر توی رمان این مسیر طی کردم. بعد آرزوم اینه که یه روزی این سیاره سالمی باشه، این همه رودخانه‌هاش آلوده نباشه، این همه باران‌های سمی نداشته باشیم، این همه الان همین خطری که این اواخر برای ایران اتفاق افتاده که داره خاک در بسیاری از شهرهای ما نشست میکنه و اصفهان خطرناکترین اینا هست و ممکن میدان نقش جهان که اصلا برای ما عزیزه و اصلا جز زندگی ماست یه روزی آسیب ببینه، این واقعا برای من چیزه شدیداً ناراحت کننده است و برای هر ایرانی باید ناراحت کننده باشه و برای هر آدمی که در جهان هست که اصفهان دیده. همینجوری که ونیز وقتی زیر آب میرفت همه ماها ناراحت بودیم، برای که ونیز زیباییش تو این دنیاست، تو میتوانی بری از اون زیبایی لذت ببری. اون زیبایی اگر آسیب ببینه یه بخشی از رنگ‌های زیبای جهان از چشم انداز ما محو میشه. بنابراین اینجوری نیست که ما فقط به فکر کشور خودمون باشیم، ما باید ببینیم که هر اتفاقی در جهان میفته برای این سیاره ما باید یه جوری همدلی داشته باشیم. اون بچه‌ای که پناهجو بود و غرق شده بود و جسدش اومده تو ساحل بود و عکس گرفته بودن، این دل همه آدم‌ها رو همونقدر لرزان که اون ژنرال آمریکایی اون ویتنامی رو 7 تیر گذاشته رو شقیقش، دوتاش یکیه. و اون حرف ناظم حکمت همیشه از جوانی یاد من هست و من حفظ بودم، میگفت که من اینجا هستم و هر روز قلبم در یونان تیرباران میشود. وقتی یونانی تیرباران میکنن من اینجا هستم ولی قلب من در یونان تیرباران میشه. ما اینجوری نمی‌بینیم خودمون جدا بدیم از جهان، ما به هم پیوسته ایم. و خب اگر این نوع تفکر نداشته باشید شما به روشنفکری نمیرسید. اینی که یارو میگه که من روشنفکری، مثلا میگن زندانی مسلمان باید آزاد گردد، نه این زندانی مسلمان آزاد کرده خیلی هم خوبه، ولی زندانی سیاسی باید آزاد بشه، نه زندانی مسلمان. زندانی کافر هم اگر بود، اگر بیگناهه باید آزاد بشه دیگه. اینه که این همبستگی جهانی همیشه باید مد نظر باشه تو روشنفکری. و حالا روشنفکری انواع داره. مثلا روشنفکری سیاسی ما داریم که در واقع از نظر من روشنفکری محسوب نمیشه، ولی یه از روشنفکران میرن تو قدرت حاکمیت، اونها همواره به قدرت فکر میکنن. روشنفکری فرهنگی ما داریم که متفاوت از روشنفکری سیاسیه. مثلا یه حزب سیاسی روشنفکر توشان روشنفکر هست، اینا روشنفکر سیاسی، اینا میخوان به قدرت برسن، جامعه درست کنن. ولی روشنفکر فرهنگی در واقع نمیخواد به قدرت برسه، چون خودش قدرت هست. دهخدا یا هدایت یه قدرت خودش، یه قدرت معنویه. این مصدق که یه قدرت سیاسیه، این هم یه قدرت معنویه و نیازی نیست که به طرف قدرت بره. بنابراین در طول تاریخ روشنفکرانی که به طرف قدرت رفتن، به طرف حکومت رفتن،
بعضیشون موفق بودن و ولی بیشترشون کشته شدن واسه اون قدرت، مثل شهاب‌الدین سهروردی، مثل بسیار از این آدمایی که رفتن در خدمت، حتی خود بزرگبه که زندانی شد یا کسان دیگه، امیرکبیر. خب اینا می‌خواستن از طریق قدرت جامعه نجات بدن. اما روشنفکر فرهنگی میگه که من باید با مردم باشم. یعنی اگر شما از مردم ببری و بری به طرف قدرت، چیزی گیرت نمیاد. و روشنفکری یه جوری در ارتباط با منافع ملیه، با منافع جهانیه و نه با ساخت و باخت با قدرت ها، برای اینکه قدرت ها زود گذرن و دارای تفاوت های فراوان، ولی ملت ها بخوان زندگی کنن. اساس زندگی کردن درست و سالم و مرفه. اولا یک نکته نخست باید برای ما روشن باشه که روشنفکر حزب یا گروه نیست، بلکه تک تک آدم ها هستن و این تک تک آدم ها یا در جبهه موافقن یا در جبهه مخالفن، ولی مستقل هستن و منفردن. این که ما میگیم این روشنفکران کاری نکردن، مثل که مثلا میگیم این حزب اصلاح طلب، این جناح اصلاح طلب کاری نکردن. این اصلا روشنفکر یه فرده. روشنفکران ایران در واقع در حد مقدور کار کردن. یکی از مشکلات این بوده که شاید مدرنیته در اینجا درک نشده بوده دقیقاً و بخشی از اون جنبه‌های خوب میراث بشری که در جهان معیار رفتار درست و سخن درست است، اینجا ما آشنا نبودیم. هم مردم، هم حکومت، هم روشنفکران که از یه جای دیگه نمی‌بودن، تو همین جامعه بودن. در جامعه‌ای که اطلاعات و آگاهی‌ها آزادانه منتشر نمیشه، مردم به شایعه و توهم و توطئه رو میارن. گاهی هم بنیه روشنفکری کلاً ضعیف است به نسبت اون مملکت. یه دوره‌ای بوده که حالا چرا ضعیفه؟ به این دلیل که معمولاً در غرب تشکل‌های بزرگ وجود داره که آدما میرن اونجا، آدمای مستعدی هستن، میرن اونجا تربیت میشن، یاد میگیرن. آقای بلر که همینجوری یاد نگرفته، میره توی حزب، اونجا پیشکسوت‌ها هستن، رفتارهای سیاسی هم تجربه‌هاش انتقال میدن به اینا و هم اینا خودشون عملاً میبینن. در دراز مدت بلر میشه یه آدمی که میتونه از یک مواضع حزبی خاصی دفاع جانانه بکنه. اینجا آدم‌ها تو خانه‌های خودشان پنهانن، بعد امکانات هم در اختیارشان ندارن. بنابراین یه چیز این با توان خیلی کمتری کار میکنه، اطلاعات هم در اختیار نداره. مثلا من دیدم که 5-6 تا اقتصاددان چندین سال پیش توی یه میزگرد شرکت کرده بودن، البته همه حرفاشون راجع به اقتصاد امروز زدن، گفتن متاسفانه آمارهایی که ما داشتیم مال 5 سال پیش بود، یعنی کشک. اصلا تمام اون حرفا بی ربط بود. خب وقتی دولت آمار نمیده، وقتی آمار میده 4 جور آمار میده که متناقضن با هم دیگه، شما به عنوان کسی که میخواید متکی بر آمار و مستند بر وقایع و حقایق صحبت کنید، چه چیزی در اختیار دارید؟ 4 تا مزخرفاتی هم که توی ماهواره و توی تلویزیون میگن، اونم با یه حساب کتابای خودشن، اون ربطی به حقیقت ماجرا نداره. ما باید از درون جامعه اطلاعاتی داشته باشیم، ما بدونیم که زنها چه کار میکنن، جوانها چه کار میکنن، مشکلاتشون چیه. اینا رو یه روشنفکر باید بهش داده بشه، زمینه وجود داشته باشه، این بتونه تحلیل بده روی اینا. وقتی اون مواد خام نباشه که معمولاً در نه اون رژیم بوده نه در این رژیم بوده، روشنفکر میاد روی دانسته ها و روی پیشنهادهای خودش حرف میزنه که معمولاً اونقدر چیز جذابی نیست. این یکی. بعد روشنفکری یک نهاد مستمره، یعنی در واقع نه روشنفکر بلکه روشنفکری یک نهاد مستمره که بعد یه سابقه‌ای داشته باشه، اون پیشینیان به این پسینیان یاد بدن، یه چیزایی منتقل کنن. هر موقع که روشنفکر خواسته رشد کنه، بعد ریختن و اینا رو قلقم کردن و زندان و اعدام، حالا از 53 نفر بگی تا بقیه، بعد کتاباشون رو انداختن تو رودخانه ها، تو چاه ها انداختن. بعد دوباره وقتی اینا خواستن شروع کنن، دوباره از صفر شروع کردن. این که نمیشه این مرتب شما از چرخ از آغاز اختراع کنید. چرخ اختراع شد، بعد کم کم به فکر اختراع ماشین باشید. این بدنه ماشین ساخته نشده، همینجوری مرتب ما چرخ اختراع میکنیم و خیلی خوشحالیم و اختراع چرخ هم بد نیست، ولی نمیشه که 10 بار چرخ اختراع کرد.
روشنفکران هر بار یه مسئله از آغاز دوباره تجربه میکنن. مثلا 1310-11 من روزنامه اتحاد تو آرشیو نگاه میکردم، همون اوایلی که رفته بودم روزنامه دیدم اینا تئاتر جامعه قبول نمیکرده. اینا گفتن تئاتر اساسش اخلاقیاته، ناموس پرستیه، ایناست. وقت آرام آرام تئاتر به این اسم یا سینما رو به این اسم به مردم قبول کردن. نقاشی رو تابلو زدن به دیوار اصلا مردم جدی نمیگرفتن. حتی گل دادن به آدم‌ها رو اصلا مرسوم نبوده. خب مثلا یه آدمی مثل مادام پورتیوا اومد گلخانه درست کرد تو تهران، بعد گل مجانی فرستاد به عروسی‌ها که یاد بگیرن آدمایی که میشه به عروسی گل بر. حالا الان ما امر بدیهی قرض این که یه سابقه بعد وجود داشته باشه که ما بر اساس اون سابقه رشد کنیم. در امر روشنفکر این مثلا در 1311 ما گفتیم نمایش و سینما خوبه به در اینکه به اخلاقیات جامعه کمک میکنه. در 1358 هم دوباره همین حرف میزدیم ما، این که مسخره است دیگه. اینجا جشن هنر بود، پیتر بروک اومده بود، فلان اومده بود، ویلسون اومده بود، دوباره از اول ما داشتیم توجیه میکردیم یه امری که امر بدیهیه. یا مثلا زن حق داره رأی بده، اینا اصلا این امر بدیهیه، چرا ما باید 10 دفعه باهاش شورش کنیم تا به این نتیجه برسیم؟ بعد از یه جای شروع بشه بعد رشد کنه. و بنابراین انقطاع تاریخ روشنفکری یک مسئله است که حاکمیت‌های این قضیه مطرح کردن. نکته بعدی هم اینه که ارتباط ما با جهان درست برقرار نشده. شایگان میگه که ما بسیار از قضایا رو کج کوله دیدیم. مثلا سوسیالیسم که اومده ایران از طریق حزب توده اومده، سوسیالیسم نوع استالینی اومده، سوسیالیسم به معنای مارکسیش نیامده. خب این اصلا تربیت ما تو این زمینه، هر چیزی که تو زمینه مارکسیستی بگیم غلطه دیگه، برای اینکه اصلا اون خود اون منحرفه. برای کم توانی روشنفکران، ممانعت حکومت‌ها، انتقال غلط دانش‌ها و تجربه‌ها از طریق ترجمه‌های مغلوط و بسیاری عوامل دیگه و نبودن در درجه اول فضای فعال سیاسی و فرهنگی و نبودن آزادی اندیشه ها و بیان و قلم و اینا و همینجور تشکل. مثلا شما به عنوان روزنامه‌نگار با هر چقدر شجاع باشید بالاخره وقتی چندین بار شما رو مؤاخذه میکنن یا از من روزنامه بیرون میکنن خسته میشید، به سطوح میاد، ول میکنید. ولی اگر سندیکای روزنامه‌نگاران باشه و شما حمایت کنه و پشت شما وایسته و دفاع قانونی بکنه، بخش زیادی از این عذابی که شما تحمل میکنید سندیکا در واقع تحمل میکنه و شما راحت‌تر میتونید مقابله کنید، پایداری کنید. وقتی ما سندیکا نداریم، اتحادیه نداریم، حزب نداریم و NGO حتی اجازه نمیدن باشه، بنابراین این صحنه خالی هست از ابزار. مثل این که یه سنی باشه کاملا خالی، بعد میگن بیاید اینجا یه اپرا اجرا کنیم. اصلا عملی نیست. اپراخوانش هم حاضره ولی اصلا با کجا و با چه دکوری و با چه امکاناتی، بلنگو هم مثلا نباشه، میکروفون هم نباشه. حالا مشکل اساسی این است که تمام اون عواملی که بعد روشنفکری رشد کنه در اینجا به واسه موانع فراوان کاهش پیدا کرده. بنابراین همینجوری ما بشینیم بگیم که روشنفکران هیچ کاری نکردن، خب میشه از این نوع احکام زیاد صادر کرد و تقصیر انداخت گردن کسی. تقصیر گردن کسی نیست، مجموعه عوامل بعد نگاه کرد ببینیم چیه. مثلا دست از متهم کردن روشنفکر یا استاد دانشگاه یا روزنامه‌نگار اینا بعد کم کم ما برداریم و ببینیم که ریشه هایی که باشه که اینا در چنین موقعی قرار گرفتن چیه و اون ریشه های خیلی پنهان و بسیار پیچیده است و به این سادگی نیست. و این باز هم وظیفه روشنفکران است که با انتقاد از خود آرام آرام این قضیه که ما کی بودیم، چه کار کردیم، چه نتایجی به دست آوردیم. بارها شده که خود من اشتباهاتی کردم
براشون مقاله نوشتم که من یکی از اون آدمایی بودم که 60 روز در اعتصاب روزنامه‌ها که 60 روز ادامه داشت شرکت کردم. من میدونم این کار مزخرف بود، دقیقاً غلط بوده. چرا؟ همه اگر اعتصاب کنن تو کشور میتوانن به سقوط حکومت کمک کنن. روزنامه بعد آگاهی بده به مردم، بعد اداره کنه اون اعتصابات، اونم اعتصاب کنه و ساکت بشه. دو چیز میمونه، منبر و BBC. خب این که نمیشه که. خب این باید ما انتقاد کنیم از کاری که کردیم. اگر این قبول نکنیم، الان یه عده هستن با سرفرازی میگن خیر ما کار خوبی کردیم. خب یه عده‌ای مثلا شرکت نفع حساب میکنه، خب این خیلی مهمه و خیلی خوبه، میتونه یه حکومت به زمان در بیاره. اما رفتگر هم حتی اگر اعتصاب کنه باز هم شهر پر از کثافت بشه. حالا ببینید وزنه بردار و کشتیگیرا اعتصاب کنن، چه اتفاقی میفته؟ هیچ. خب برای چی تو اعتصاب میکنی؟ اصلا چه اهمیتی داره اعتصاب بکنی؟ تو میتونی کمک کنی به دیگران. ولی اعتصاب روزنامه‌نگاران یکی از فضاحت‌های تاریخ سیاسی ماست و هیچکس به عهده نمیگیره که این غلط بوده. غرض اینه که ما بجز انتقاد، البته انتقادم باید از درون خود جامعه روشنفکری باشه. اگر فلان حزبی که در قدرت هست بخواد از جامعه روشنفکری انتقاد کنه، ممکنه که یه غرض و مرضی داشته باشه. اما ما خودمون باید اینقدر انصاف داشته باشیم که بگیم کار ما اینجا ایراد داره. مثلا من میگم خب ما در یک گمراهی و بی اطلاعی غوطه ور بودیم سالها، یه قرنه، هیچ وقت اطلاعات دقیق و درست به موقع به ما داده نشده. خب من چیکار کنم؟ الان همین کاری که شما میکنید که یه مقدار آگاهی ادبی، هنری و اجتماعی به مردم میدید، این یه ذخیره ذهنی برای عده میسازه. آقای یارشاتر یه کار دیگه در همین حد میکنه، دانشگاه هاروارد یه کار دیگه میکنه، خود اینا تو این همین حکومت تاریخ شفاهی انواع داره. مجموع اینا مثلا کار آقای حسین دهباشی، وقتی اینا همش جمع بشه، اون وقت شخص با این مواد خام میتونه به یک تحلیل برسه. وقتی داشت انقلاب میشد، از یک سال قبل از انقلاب و تا نزدیک یک سال بعد از انقلاب، خب بیشتر روشنفکران ما چه در روزنامه‌ها چه در مجامع در حال فعالیت بودن و شرکت میکردن و بعضی یه مدتی خب اینا چی شدن؟ تارمار شدن. استادان دانشگاه معمولاً باید کار آکادمیک خودشون درست انجام بدن و انتقادایی بکنن که وضع خودشون بهتر بشه. ولی اینکه حالا بیان میگن روشنفکران از مردم جدا بودن، روشنفکران سالهاست، یعنی شاید بیش از چندین دهه هست که با ورود در رسانه‌ها مثل روزنامه‌ها، مثل رادیو و تلویزیون در حالا سابقاً و در هر جایی که میشه صحبت کرد، سخنرانی‌ها، محافل، اینا برای ارتباط گیری با مردم شروع کردن به کار. ولی خب این کاربردی با کاربرد منبر و این قضایا خب فرق می‌کنه. اون خیلی گسترده و وسیع هست، به دلیلی که بر دین تکیه داره. این یه چیزی تازه است و بایستی با تعقل همراهه و بس دشوارتر ارتباط برقرار بشه. تقریبا بیشتر روشنفکران شناخته شده ما سالهای سال مقاله نوشتن تو روزنامه‌ها. اینا برای چی مقاله نوشتن؟ برای خودنمایی نوشتن. شاملو چرا سالهای سال روزنامه نگاری کرده؟ چرا بلاهنی، چرا آتشی، سپاهانلو، من، اون بقیه، همه کما بیش همه ما خواستیم فقط با نوشتن کتاب و چند تا شعر این بسنده نکردیم. گفتیم ما باید بریم با مردم سخن بگیم. خب اون 10 سالی که من تو روزنامه بودم، یکی از دلایلش این بوده که می‌خواستم در یک اشل وسیع‌تری، در یک میزان و مقیاس وسیع‌تری ارتباط برقرار کنم. چون ما خب گاهی جامعه پس میزنه، جامعه یا حالا متوجه اون قضایا نیست یا اهمیت نمیده به اون قضایا، یا اینکه طوری این تربیت کردن که با فکر نو موافقتی نره. و یعنی کی میگه که حالا روشنفکران آخه اینا همه فکر می‌کنن که چند تا آدم شناخته شده روشنفکره. نه، آقای امینی که تو فلان گروه سیاسیه این روشنفکره، آقای فلان پویان یه روشنفکره. حالا پویان میره به کار مسلحانه میپرزه، ولی یه روشنفکری بوده که به عملیات قهری متوسل شده
ولی اون اگر در یک شرایط آزادتری بود، چه بسا که نیازی به این آخرین راه حل پیدا نمی‌کرد که اسلحه به دست گرفته بود، میامد صحبت میکرد. اگر اجازه صحبت کردن به همه ما بدن که ما این همه تو لطیفه ها و جوک های خودمان عالم و آدم چیز نمی کنیم، مسخره نمی کنیم. خب مثل آدمیزاد حرف میزنیم دیگه. ولی وقتی که شما فکر کنید که من به عنوان نویسنده سالهای سال نذارم من کتاب چاپ کنم و من در مضیقه قرار بدن، خب یه روزی مثلا من شبنامه میدم مثلا من که دیگه کارت به استخوان میرسه. اینا رو اون کسانی که انتقاد می‌کنن به جامعه روشنفکری باید در نظر بگیرن. من روشنفکران فقط آل احمد و نمیدونم این قضیه که نمیبینم، من تمام اون بچهای سیاسی درجه‌ای که ما که بعضیشون فکرای فوق‌العاده داشتن و نابود شدن، بسیاری از اون پزشک‌ها، متخصصین، اینا که فرار کردن رفتن، بسیاری از تحصیل کرده های دانشگاه‌های ما که نخبه های ما بودن رفتن، اینا همه میتوانن جذب، یعنی یا خودشون روشنفکر بشن یا به جامعه روشنفکری کمک کنن. بله، آخه استاد دانشگاه فکر میگه جز روشنفکران نیست. افراد فکر، خب این تعریفی که من از روشنفکر دادم در واقع استاد دانشگاه جز اونه دیگه. یعنی اگر کسی بتونه نقد خردورزانه مستمر داشته باشه راجع به وضعیت موجود، خب یه استاد دانشگاه ادبیات یا دانشگاه فنی هم میتونه این نقد خردورزانه مستمر راجع به وضعیت بشری داشته باشه در حوزه خودش. اونا خودشون جدا میکنن، فکر من روشنفکر چند تا آدم مشخص هستن که اینا کراوات میزنن، حرفای عجیب غریب میزنن، موهاشو بلند میکنن، سیبیلای کلفت در این که نیست. که روشنفکر کسی است که به روشنگری اوضاع کمک میکنه، ایده فکری میده به دیگران، تولید فکر میکنه به همین سادگی. بعد افتخارم نیست که بگه من روشنفکرم، که بعضیا بگن نه ما نمیخوایم وارد این افتخار بشیم. روشنفکری وظیفه است. شما وظیفه داری برای کشورت و مملکت خودت کار بکنی. روشنفکری یه عنوان بسیار مهم افتخارآمیزی که آدمیزاد بابتش تکبر بکنه که نیست. یه وقتی ممکنه بوده باشه تو بعضی از آدما، بستگی به سلیقه اون آدما یا خلق و خوی اینا داره، ولی روشنفکری در نهایت یک وظیفه دشواری است که شخص به عهده میگیره که در سراسر زندگیش تولید فکر و اندیشه بکنه و از طریق اندیشه به رشد جامعه خودش کمک کنه. بنابراین استاد دانشگاه ممکنه خودش روشنفکر باشه ولی ندونه که وظیفه روشنفکریش انجام نمیده. امید با حرف که نمیشه امید به وجود آورد. همیشه آقای رفسنجانی میگه نشاط داشته باشید. نشاط که همینجا الکی که نمیشه نشاط داشته. تو باید زندگی مرفه داشته باشی، رفاه داشته، آزادی داشته باشی، امنیت داشته باشی، تو نشاط هم به وجود میاد دیگه. با توصیه و موعظه و نصیحت که نمیشه نشاط به وجود آورد. همیشه یک زمینه مساعد هست که آدم‌ها درش رشد میکنن. آدم‌هایی که استعداد فوق‌العاده دارن وجود دارن، اما اینا ممکنه نتوانند به اون جایی که لازمه برسن مگر اینکه شرایط پیرامونی هم تا حدی به اینا کمک کنه. من نمیگم شرایط آدم‌ها رو به وجود میاره، نه، آدم‌ها با ساختارهای مغزی عالی متولد میشن و کنتاکت‌های مغزی اینا طوری هست که اینا قادر به درک بهتر جهان هستن. خب اینا میتوانن تو زمینه علوم، ادبیات و هر رشته دیگه، تکنولوژی، اینا آدمای کارآمدی باشن. حالا اگر همین آدمی که مثلا نخبه درجه که ریاضی هست بیاد بهش شغل اصلا برای این آدم نباشه، بعد این حتی بیاد به شغل دیگه هم بخواد اکتفا کنه، اونم در اختیارش نذارن و اگر گراشتن یواشه که بگن اگر تو وارد باندمان نشی اینا حذفت میکنیم و این حذفش کنن، خب این چه کار بکنه دیگه؟ این دانش این چه کمکی میتوانه بکنه؟ و امیدی که برای این آدم و نشاطی که میخواد به این آدم بدن کجاست اون نشاط؟ معلومه که الان ایرانی‌ها به هر حال جزء کشورهایی هستن که در طول تاریخ وطن خودشون، زبان خودشون نگه داشتن. مصری‌ها زبانشون از دست دادن، قبطی بودن، الان یه چیزن بعد دینشون هم که خب طبیعتاً عربی شد و خیلی چیزشون تغییر پیدا کرد.
ما توانستیم زبان خودمون نگه داریم، تو کشور خود، تو مرکز کشور خود، اون امپراتوری خودمون باقی بمانیم. خب اینی که این همه آدم اینجا فرار میکنن، این یه معنایی داره دیگه. معناش اینه که دیگه اینها به هیچ وجه قادر به تحمل اوضاع نیستن. سیل مهاجرت اینجوری نیست که آقای هویدا میگه خب هر کسی نمیخواد بذاره بره، یا اینا تکرار میکنن بعضی از افراد. این غلطه. یعنی چی؟ تو اگر به مردم یک رفاه نسبی بدی، مردم وای میستن اینجا، برای اینکه میدن که اینجا هست که رشد خواهند کرد و واقعا هم اینطوریه. وقت شما فکر کنید که اگر نخبگان یه جامعه از کشور برن که دارن میرن، اون کسانی که میمانن از لحاظ ذهنی آدم‌های پیشرفته‌ای نیستن و دی ان ای این نسل بعدی یک گرفتاری خاصی پیدا میکنه. خب نظر موقعی مؤثر هست که امکان عملی شدن اون نظر وجود داشته باشه. نظر که از عمل جا نیست، نظر مقدمه عمله. شما میخواید برید سفر، اول بدید پول تهیه میکنید، چمدانتون میبندید، بعد میرید سفر. اون سفر رفتن عمله، ولی بالاخره اون چمدان و اون پول باید وجود داشته باشه و درست باشه، سر جاش باشه تا اون سفر انجام بگیره. اینجا هر موقع که مثلا شما فکر کنید که بسیاری از پیشنهادهایی که روشنفکران در طول تاریخ همین 100 ساله کردن، پیشنهادهای درست و دقیقی بوده، ولی هیچ کس به اینا اهمیت نداده و اینا عملی نشده. وقتی که عملی نمیشه، بعد دیگه تو این سوال این حرف درستی که دموکراسی مسئله نظری نیست، دموکراسی مسئله عملی هست. قانونمندی درست موقعی اهمیت داره که شما قانونگذار همونقدر به قانون اهمیت بدید که من این که تابع اون قانون هستم، ولی شما به عنوان قانونگذار به قانون خودت اهمیت میدید. الان مثلا قانون اساسی ما یه قانون حالا نسبتاً خوبیه، هم مثل قانون اساسی دوره شاه هم یه چیزای خوبی توش بود. مثلا تو همین قانون از تفتیش عقاید ممنوعه، سانسور ممنوعه، ولی مثلا شورای انقلاب فرهنگی گفته دخیل بر سانسور بشه، یعنی مخالف خود قانون اساسی عمل کرده. حالا من نویسنده اصلا چجوری ممکنه وقتی که خود قانون اساسی که خودشان وضع کردن بهش عمل نمی‌کنن، من به این قضیه متعهد باشم؟ این توقع بیجایی است که میتوان از من شهروند عادی داشته باشن. به گمان من دموکراسی یک فضای حیاتی هست که اگر مانعی نباشه اون نظر کمک میکنه که این به عمل برسه، ولی اگر موانع باشه اون نظر در حد نظریه و یک مش کلیات باقی میمونه. بله، کافه ها در قدیم در این حال که من همیشه کافه رو با اداره مقایسه میکنم. در اداره یک رئیسی هست، یه مش کاربندن، رابطه یک نظم بالادستی و فرودستی وجود داره. در کافه شما دو نفر در هر موقعیت باشید روبروی هم دیگه در شرایط مساوی پشت میز میشینید. کافه یه چیز آزادی توش وجود داره. در کافه های دهه 40 و 50 که من یه 30 صفحه‌ای راجع بهش نوشتم و چاپ شده تو همین تاریخ نسل آخر، در اونجا من گفتم که ما در این حال که می‌رفتیم کافه حالا تفریح کنیم، دوستامون رو ببینیم، اونجا یه فیلمساز با یه نویسنده صحبت میکرد، برای سناریوی فیلمش همکاری میکردن، یه موسیقیدان میدید از اون کمک میخواست، جوانها میامدن شعرا رو میدیدن، شعرهای شناخته‌شده میدیدن، باهاشون حرف میزدن، چیز میگرفتن. یه محلی بوده برای بدبستان فرهنگی و تجربه اجتماعی. گروه‌های سیاسی میامدن با همدیگه اونجا تشکیل میدادن جاشون، برای اینکه حزب که نداشتن که، میامدن اونجا تو کافه با همدیگه اطلاعات خودشون تو زمینه‌های سیاسی رد و بدل میکردن. انواع اقسام تجربه‌های اجتماعی تو کافه ها انجام میگرفت. بعدها این کافه نشینی که و شهر بدون کافه، من یه مقاله نوشتم که شهر بدون کافه مثل یک انسان بدون ریه است. آدم با کافه ها نفس میکشه، برای اینکه در کافه ها مردم میرن همدیگه رو میبینن، صحبت میکنن، ارتباط دارن، بعد میرن تو خانه هاشون در انزوای خانه ها. ولی اونجایی که آدم میاد کار اجتماعی میکنه یا حال اداره و کارخانه و کشتزاره و ضمناً کافه در همون ترازه.
حالا در غرب که این خیلی شدیدتره، اصلا یارو از کار میاد و میاد تو پاپ میشینه، بعد دوستاشو میبینه، آخر شب که خسته است میره، حالا که دعوای خانوادگی هم کمتر پیش میاد تو این زمینه. به هر حال کافه نشین الان خب یه مدت که تعطیل بود و ما خیلی هم قصه می‌خوردیم و هم بارها یادداشت نمی‌شیم همه ما که کافه یه جاییست برای آزادی ارتباطات اجتماعی. حالا الان کافه ها به وفور به وجود اومده، ولی این کافه ها ادای اون کافه ها رو در میارن. یعنی تو اون کافه ها فقط پول در آوردن مسئله نبوده، پول مسئله ثانوی بوده. این بوده که یه جای آرام و راحت و بی دغدغه به مشتری عرضه بکنن که اون هر کاری دلش میخواد بکنه و اون مشتری ارباب کافه است. الان یه مش آدم پولدار هستن، یه جای شیکی درست کردن، هر کسی میره اونجا، دختر و پسر این حرفا، حالا یا همدیگه بخوام ببینن یا صحبت کنن، این حرفا اصلا اونها رو میچاپن. اینقدر این چیزا گرانه که با این همه خیلی جوان‌ها میرن تو کافه ها و هیچ وقت هیچ کافه خالی نیست که ما گاهی میز خالی پیدا کنیم بریم دوستامون رو ببینیم. خب این ولی کاریکاتور اون قضیه است. کافه باید عملکرد خودش داشته باشه. عملکرد کافه این است که جای ساده و نسبتاً ارزان که مردم ارتباطات اجتماعی خودشون گسترش بدن و این در این دور جدیدی که به وجود اومد اصلا چنین چیزی مراعات نشده. می تواند روشنفکری دورانی نداره که به آغاز بشه یا به سر بیاد. روشنفکری یعنی تو بخوای دانش خودت برای بهبود آینده بکنه. تکنولوژی هم میخواد همین کارو بکنه دیگه. اینا معارض نیستن با هم دیگه، که اینا در امتداد هم دیگه هستن و گاهی کمک کننده به هم دیگه هستن. الان مثلا موبایل و اینترنت اطلاعات میده اما تحلیل نمیده، تحلیل روشنفکر میده. مثلا شما راجع به جنگ واترلو، اینه مثل که اومبرتو اکو گفته، مثلا راجع به جنگ واترلو یه وقت شما میگید که لشکر ناپلئون 100,000 بود، لشکر اون آدم نمیدونم 80,000 نفر بود، با این تحلیل ناپلئون حالا شکست خورد. اما اینترنت راجع به جنگ واترلو چی میکنه؟ اینترنت میاد تمام یه کامپیوتر اینترنت و اینا میان تعداد اون آدما رو یکی که اسمش می‌نویسن، فامیلش می‌نویسن، اینا تو جنگ واترلو شرکت کردن. خب بله خیلی دقیق، خوبه، یه آماریه، اما این آمار مواد خامه. این آمار ما رو به یک تحلیل و به یک بررسی تحلیل مال اهل فکره، متفکرینه. حالا روشنفکر نگیم، متفکرین چیز عامتری است که استاد دانشگاه هم در بر میگیره، دانشمندان هم در بر میگیره. در واقع اهل فکر اونها تحلیل میدن این اطلاعات. اولا اطلاعات معمولا اطلاعات سطحی و خلاصه است، قطعیتش مشخص نیست، دقتش مشخص نیست و ضمناً خیلی پراکنده است. همه چی تو اینترنت هست، اما اینترنت نمیتواند راهنمای ذهن شما باشه. کتابه که راهنمای ذهن شماست، سینماست که راهنمای ذهن شماست، فلسفه است که میتواند شما راهنمایی کنه، آموزش عمومی ملی هست که میتواند یه جوری شما رو ارتقا ببخشه. اخلاقی زندگی کردن امر یک طرفه نیست. اخلاق باید امکان گسترش تو جامعه داشته باشه که آدم‌ها به اون اخلاق وابسته باشن. اینکه شما صرفاً به اخلاق معتقد باشید و در اشاعه‌اش کوشا باشید و من که طرف شما هستم یا آدم بی اخلاق باشم یا قلدر باشم، اصلا ارتباطی برقرار نمیشه دیگه. اینی که همینا برمیگرده به یک مسئله که فضای فعال آزاد فرهنگی و اجتماعی درست بر اساس آزادی و دموکراسی و فهم همدیگه و سازگاری با همدیگه بدون غرض و مرض. همه این سوالات یه جوری اون محیط مطرح میشه. اون محیط نباشه، فعالیت‌های فرهنگی تا یه فعالیت فردی تا یه جایی موثره، از اونجا به بعد متوقف میشه. موقعی من میتونم رشد کنم که یه مقدار من انرژی دارم، یه کاری انجام میدم،
از اونجا به بعد اون فضایی که فعال هست به من انرژی میده من ادامه بدم، راهنمایی میکنه، من کمک میکنه. وقتی اون فضا نباشه شما تا همون جایی که زورت میرسه میری جلو، بعد متوقف میشی و این توقفا خطرناکه، برای اینکه شما رو آزار میده، شما احساس ناامیدی میکنید، یأس میکنید. بنابراین توی جامعه دموکرات آزاد مستقل پیشرفته که قانونمند هست و به اصول هم حکمرانیش به اصول معتقده، هم خود مردم تا حدی قانونمند هستن، کار کردن راحت تره، به دلیل اینکه شما با انرژی خودت میای وارد میشی، بعد اون فضا به شما شاید 10 برابر بیشتر شما رو پرتاب میکنه به جلو. مثلا پیکاسو و دالی و اینا بلند شدن آمدن پاریس از اسپانیا. اون اسپانیا اون موقع اونقدر پیشرفته نبود. بعد اینا آمدن توی تمدن بزرگتر. خب پیکاسو آدم نابغه بوده و بسیار نقاش خوبی بوده، کار کلاسیک میکرده. این اومده اونجا، اون جامعه بوده که اصلا کوبیسم بهش پیشنهاد کرد. یعنی رفته تو بازار ماسکای آفریقایی دیده، فیگوره آفریقایی دیده، گفته این هم زیباست، اما این مثل ونوس نیست، این تناسباش متفاوته، مثلا از یه زیباشناسی دیگه است. بعد کارهای تو موزه ها رفته کارهای دیگه و همه پیکاسو پاریس 10 برابر کرده. بعد وقتی که این نقاش خوبی شده، مجموعه دارا، گالری دارا، دلال ها، اینا همه خریدارا، مشتری ها، اینا اومدن بهش کمک کردن و اینه بردن بالا و بهش اهمیت دادن. حالا شما فکر کنید همین پیکاسو از اسپانیا بلند میشه به توی افغانستان. لدالورود طالبان میگه تو از کجا آمدی؟ میگه من از اسپانیا آمدم. اون میگه که تو محارب با خدا هستی، گردنش میزنی، تمام میشه. این که حالا ما بگیم که نوابغ یه دوره‌ای بودن تمامشن، این به نظر من یک کمی خرافه است. یه آدمی مثل دالی، آدمی مثل علی اکبر صادقی به نظر من هیچ کم از دالی نداره، اما اون هیاهو و جنجال و حمایت سرمایه‌داری و محیط فعال فرهنگی و یک چیز عجیب غریب اینجا اصلا گاهی زن بچه هنرمند اون به رسمیت نمیشناسن، میگن که حالا اینقدر نقاشی کردی، مثلا که چی مثلا علامت سوالم جلوش میذارن. اطرافیان، من بارها شده که راجع به یه آدمی صحبت کردم، مثلا راجع به حقوقی من صحبت کردم که این آدم این قصائدش اینه، شعرهای اینه، بعد برادرش اومده میگه که من تا حالا نمیدونستم برادر من اینقدر آدم جالبیه و این. خب اینه گرفتاریه، اینه که هیچکس خب شکوفا نمیشه آدم دیگه. و حالا چقدر اینا سمج بودن و لجوج بودن که یه عمر کار کردن، واقعا دستشون درد نکنه.